سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه هویج پلو بی نهایت خوشمزه و خوش رطربو رو ببینیم. حتی اگه طرفدار هویج پلو نیستین، پیشنهاد میکنم که این رسیپی رو یه بار امتحانش کنین. مواد لازم: برنج 4 پیمانه که من از حدوداً 2 ساعت قبل با آب و 3 قاشق نمک گذاشتم خیس بخوره. هویج نسبتاً بزرگ 8 عدد که من برای هر پیمانه برنج از 2 تا هویج استفاده میکنم. شما اگه پر هویج‌تر دوست دارین میتونین از هویج بیشتری استفاده کنین. سینه مرغ 500 گرم، کره 50 گرم، زرشک نصف پیمانه یا 40 گرم، یه پیاز متوسط یا 2 تا پیاز کوچیک، پودر دارچین 1 قاشق چایخوری که طعم و عطر هویج پلو رو فوق‌العاده میکنه، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری، نمک و زعفران دم کرده. خب برای شروع داخل یه ظرف کوچیک مرغ میذارم و در حدی آب میریزم که روی مرغ بگیره. رو 2 تا پیاز کوچیک یا یه پیاز متوسط به این شکلی به علاوه میندازم، میذارمش داخل قابلمه. و در ظرفو میذارم تا رو حرارش شروع کنه به جوشیدن. خب ببینید الان جوش اومده و روش کف جمع شده. تا جایی که بتونم این کفا رو جمع میکنم. و بعد زردچوبه و فلفل سیاه و نمک رو اضافه میکنم. خب حالا اجازه میدم که با در بسته مرغ بپزه و تقریبا آبش کشته شه. تا مرغ بپزه من هویجا رو آماده میکنم. برای این کار اول هویجا رو پوست میگیرم. پیشنهاد میکنم که هویجا رو رنده نکنین و خودتون خلالی خورد کنین تا هویج پلوتون حالت خمیری و شفته پیدا نکنه و ظاهر بهتری داشته باشه. برای خلالی کردن هویج اون رو به اندازه حدوداً 2 بند انگشت تقسیم میکنم. و بعد این شکلی برش میزنم تا هویجم رو تخت ثابت بمونه و تکون نخوره. و این شکلی ورقه‌ای برشش میزنم. حالا چند تا از این ورقه‌ها رو این شکلی میذارم رو هم و خیلی راحت خلالی خوردش میکنم. اگه دوست داشتین میتونین این شکلی هم هویجا رو ورقه‌ای برش بزنین و خیلی راحت خلالی خورد کنین. ببینید کاملا یک دست و هم اندازه است. خب اینم از هویجای خلالی. من داخل یه مایتابه روغن ریختم و گذاشتم داغشه. از روغن کمم استفاده نمی کنم چون قراره اینو با برنج مخلوط کنم و روغن ندم بعدن رو برنجم. هویجا رو میریزم داخل مایتابه و تف میدم تا هویجا نرم شن و یه مقدار رنگشون عوض شه. تا هویج تف بخوره مرغ پخته شدنم به این شکل ریش ریش میکنم. اندازه تیکه های مرغم به خودتون بستگی داره. خب این از مرغ. من خیلی ریش ریشش نمی کنم تا خودش رو تو غذام بهتر نشون بده. من هویجم رو تفتش دادم. ببینید چقدر خوش رنگ و نرم شده. دیگه بیشتر از این سرخش نمی کنم چون نمیخوام که رنگش تیره شه. حالا مرغ به هویجم اضافهش میکنم و مخلوطش میکنم. حدود 1 قاشق آب مرغم داشتم که ریختم روی مرغا. سعی کنین آروم همش بزنین تا هویجا خورد نشن. یه مقدار زعفرانم اضافه میکنم تا تیکه های مرغ خوش رنگ تر شن. حالا دارچینم هم اضافهش میکنم. پیشنهاد میکنم که از دارچین حتما استفاده کنین و به هیچ عنوان حذفش نکنین چون هویج پلو با دارچین یه چیز دیگه است. 50 گرم کره‌رم به موادم اضافهش میکنم. کره باعث میشه که هویج پلو خیلی خوشمزه تر شه.
خب من کره رو با موادم مخلوطش کردم. نمیدونین چه عطر و بوی داره این ترکیب. حالا نصف پیمون زرشکی رو که شستم گذاشتم خشک شده اضافهش میکنم و بعد 1 دقیقه شعله رو خاموش میکنم. چون هویج یه مقدار شیرینه، زرشک باعث میشه که شیرینی هویجمون متعادل شه. خب ترکیب خوشمزه و بی نهایت خوش عطر و بوی هویج پلومون آماده است. من داخل یه قابلمه بزرگ آب ریختم و گذاشتم جوش بیاد. بهش 2 قاشق نمک اضافه میکنم تا طعم بگیره. و برنج خیس خورده رو بهش اضافه میکنم. بر حرارت خیلی بالا در ظرف میذارم تا سریعتر جوش بیاد. حالا اجازه میدم که برنجم کمی بپزه و تا مغز برنجم زنده است و کامل نپخته برمیدارم آب کشش میکنم. حدود 7 دقیقه بپزه کافیه، چون برای پخت برنج مخلوط بهتره که برنجتون رو یه مقدار زنده بردارین تا بعد پخت نون در بیاد و شفته نشه. خب من برنجم آب کش کردم. حالا داخل یه قابلمه روغن میریزم. تهدیگم میذارم و یه لایه از برنج آب کش شده میریزم. و بعد یه لایه از ترکیب خوشمزه مرغ و هویج. دوباره یه لایه برنج و به همین ترتیب ادامه میدم تا موادم تموم شه. حالا چند حفره ایجاد میکنم که بهتر دم بکشه. یه مقدار زعفرانم میدم رو برنجم. من رو برنجم روغن نمیدم چون موادم به اندازه کافی روغن و کره داره و زعفرانم هم چون رقیقه و حدودا نصف استکانه دیگه آب نمیدم رو برنجم. شما اگه برنجتون رو خیلی زنده برداشتین میتونین یه مقدار آب بریزین از دور ظرفتون. خب حالا رو حرارت بالا در ظرف رو میذارم تا بخار کنه و بعد اینکه بخار بلند شد حرارت رو کمتر میکنم و دمکنی میذارم. و حالا اجازه میدم که رو حرارت کم 45 دقیقه بپزه و دم بکشه. خب هویج پلو بی‌نظیر و فوق‌العاده خوشمزه و خوش عطر و بو خوش رنگ ما آماده است. خیلی آروم از بغل برنج رو با مواد هویج پلو مخلوط میکنم. اگه دوست داشتین میتونین 5 دقیقه آخر پخت یه مقدار کره بذارین رو برنجتون تا آب شه. ببینیم برنجمون چه دون در اومده؟ این هویج پلو بی نهایت خوشمزه است. فقط کافیه که یه بار امتحانش کنین. حتی اگه طرفدار هویج پلو نیستین پیشنهاد میکنم که این رسیپی رو یه بار امتحانش کنین. اینم از تهدیگ ترد و خوش رنگمون. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوهای جدیدی گذاشتم با خبر بشین.